این ساختن صمیمیت نیاز داره به یک تعاملی بین ارتباط با واقعیت و دادن هزینه. بنابراین وقتی من بتونم این ظرفیت واقع بینی رو در خودم بپرورونم که تصویر واقعی خودم، دیگری و جهانی که دارم توش زندگی میکنم و با حداقل تحریف‌ها، همون سازوکارهای دفاعی، با حداقل تحریف‌ها ببینم، چون هیچ وقت ما به نقطه‌ای نمیرسیم که هیچ سازوکار دفاعی نداشته باشیم. به میزانی که بتونم این واقعیت رو شناسایی کنم، این ظرفیت به من کمک میکنه که با دیگری دنیایی رو بسازم که اونجا با وجود اینکه هر دومون زخمی هستیم و هر دومون در یک بحران و فضای بحران زده داریم زندگی میکنیم، ولی هر دو یک فضای امنی برای هم فراهم کنیم که تا حدودی بتونیم از اون زخم‌های قدیمی عبور کنیم و در عین حال در مقابل زخم‌های جدید هم از خودمون و هم دیگری و هم رابطمون یه محافظتی بکنیم.